السلام علیکم. انشالله که همتون جور و صحتمند باشین. البته بحث درس امروزی ما این است که چطور بتونیم یک ریکارد مشخص پیزا را از دیتابیس بگیریم و به صفحه نمایش نشان بدیم. چون تا فعلا ما اگر به آدرس پیزاس بریم که همون لیست تمام پیزا هاست، میبینی که اینجا برای ما لیست نشان میده. و اگر بخوایم به یک آدرس پیزای مشخص بریم، چی میکردیم؟ بعد از پیزاس سلش میدادیم و آیدیش پاس میکردیم. اینجا ما یک میگم و انتر میگم. خب تا فعلا ما فقط اینجا امو آیدیش نشان میدیم که یک است، کدام کد دیگه بر از این نوشته نکردیم. خب این حال ما میخوایم که امو پیزای مشخص نظر به آیدی معلومات شیجا نشان بدیم. خب این حال اگر ما بریم به دیتابیس خود و با تیبل پیزاس بریم، میبینی که دو پیزا را ما دو ویدیو قبلی دانستیم که اینجا ثبت کنیم. این حال بیاین که امیره نظر به آیدی که داره، مثلا اینجا یک است، اینجا دوست، نظر به می آیدی معلومات هر کدام مثلا جداگانه در صفحه شو یا می پیزاس سلش آیدی ما میخوایم امور دانه دانه نشان بدیم برای هر کدامش جدا. خب این کار چی رقم میکنیم؟ خب بیاین که بریم با کد خود برگردیم و در اینجا اول بریم بر اوت web.php. خب در اوت میبینی که امو پیزاز سلش آیدی میره با پیزا کنترلر و با میتود شو. بیاین که بریم با پیزا کنترلر و با میتود شو، میریم با اپ http controllers و پیزا کنترلر. خب اینجا اگه با میتود شو بریم که اینی قسمت است، اینجا میبینی که ما فعلا فقط امو صفحه نمایش ریترن کردیم و امو آیدی را مثلا از پارامتر گرفتیم و به صفحه نمایش روان کردیم. خب بجای از اینکه ما این امی آیدی را روان میکنیم، ما حال میخوایم که مثلا امو دیتای پیزا را از نظر به می آیدی از دیتابیس بگیریم، از تیبل پیزاس. بعد از او امو دیتا را به این صفحه نمایش شو منتقل سازیم. خب این کار چی رقم میکنیم؟ عین مثل از این وری که ما با تمام لیست از مدل پیزا استفاده کردیم، در این قسمت هم ما از مدل پیزا استفاده میکنیم. خب اینجا برش انتر میگیم، برش میگیم پیزا مدل کالن کالن. خب این حال ما میخوایم یک دانه پیزای مشخصه بگیریم و او را هم نظر به چی بگیریم؟ نظر به آیدی. برای از او ما فقط چی میگیم؟ فایند. بعد از او هم آیدی را در داخل قوسا برش پاس میکنیم. خب این خوب بود که چی رقم بگیریم. امی یک دیتای مشخص است یا یک ریکارد مشخص است، یک تیبل در دیتابیس. این حال ای را ما باید به صفحه نمایش روان کنیم. خب به خاطر از او ای را باید داخل یک وریبل ذخیره کنیم. بیاین که یک وریبل اینجا بسازیم با نام پیزا که مساوی میشه با پیزا فایند آیدی. این حال بجای آیدی در این قسمت چی میگیم؟ برش پیزا میگیم و این هم مساوی میشه با پیزا. خب این پیزای اولی نامی است که ما برش دادیم، توسط از این ما میتونیم در صفحه نمایش باز از این استفاده کنیم. و ای دلار ساین پیزا امو دیتای است یا ریکارد است که ما از دیتابیس گرفتیم. خب این حال بعد از این باید چی کنیم؟ بعد از این باید بریم با پیزاس.شو که باید برای از این بریم به ریسورسز ویوز و پیزاس شو بلید. خب فعلا این میبینی که تنها ما آیدی را اینجا نشان میدیم. بیاین که آیدی را از اینجا ور داریم و برش میگیم دلار ساین پیزا ایرو. خب اگر با دیتابیس و تیبل پیزاس بریم، میبینی که ما بیس داریم، تایپ داریم، نام داریم و پرایس داریم، از هر کدام جدا جدا. خب ما میخوایم امی معلومات برای هر کدام جدا جدا نشان بدیم. خب بیاین که امی معلومات در صفحه نمایش نشان بدیم. میریم با کد خود برمیگردیم و بیجا برش میگیم پیزا ایرو و بعد از او برش میگیم نیم و در قسمت خب قبل از این بیاین که ایره کت بگویم و اینجا برش پاک کنیم. ایره در قسمت معلومات پیزا اینجا برش میگیم فرمایش پیزای دو نقطه سردسر و باز پیست میگیم. این حال بریم با صفحه نمایش و ببینیم که همین معلومات بر ما نشان میده یا نه. میریم با براوزر برمیگردیم و در این قسمت ما آیدی یک داریم در دیتابیس. ریفرش میگیم، اینو میبینی که فرمایش پیزای جان. چون اگه با تیبل بریم میبینی که ما اینجا
امو نامش جان ماندیم و او را برای ما نظر به آیدی که یک است او را نشان میده. باید که معلومات دیگه هم نشان بتیم. میریم به کد خود و در این قسمت بیاین که یک پاراگراف جور کنیم و داخل از این پاراگراف برش میگیم که 2 دانه قوس بزرگ و دلار ساین پیزا ایرو برش میگیم تایپ و ایره کپی میگیریم. این دفعه برش میگیم بیس و ایره باز کپی میگیریم. این دفعه برش میگیم پرایس و در این قسمت بیاین که برش بگیم نوعیت و در قسمت پایان برش میگیم مثلا مواد لازم و بعد از این برش میگیم قیمت. ایره سیو میگیم. میریم به براوزر ریفرش میگیم. اینو میبینید دوستا که تمامش برای ما از دیتابیس میگیره و نشان میده که نوعیت پیزای هواوی است. مواد لازمش هم پنیر و مثلا خود پیزا هم نازک است و قیمتش هم 200. و باید که یک افغانی هم اضافه کنیم. در این قسمت برش قوس میتیم و برش میگیم افغانی. ریفرش. این حال درست شد. خب یک موضوع دیگه که میمونه دوستا، فرض کنین ما با اینجا یک آیدی را تایپ میکنیم که او در تیبل پیزاس نیست. مثلا بیاین که اینجا 3 تایپ کنیم و انتر بگویم. خب اینا میبینید دوستا که آل برای ما بسیار یک ایرر بزرگ نشان میده. خب بخاطر از این که از این ایرر جلوگیری شود چی میکنیم؟ میریم با کد خود بر میگردیم و میریم با پیزا کنترلر و با جای فایند برش میگیم فایند اور فیل. اگر موجود بود او را نشان میده، اگر موجود نبود میگه پیدا نشد. خب این حال بریم با براوزر. اگر ریفرش بگویم اینو میبینی که این دفعه میگه not found. خب بیاین که پس بریم با امو صفحه نمایش پیزایی که تیار در تیبل موجود است. اینجا برش 1 میگیم و اینو میبینی که هم پیزا 1 نشان میده و اگر برش 2 بگویم باید پیزای دوم که برای ما اینه معلوماتش نشان میده. خب ما دیگه چی میخوایم اینجا انجام بدیم؟ یک بتن هم میخوایم اینجا ایجاد کنیم که با لیست تمام پیزاها ما را راجع کنه. خب بریم با کد خود و میریم با شو بلید. در قسمت پایین ما میخوایم امو بتن جور کنیم. اینجا برش یک href یا امو تگ ای که مانای لینک میته امو را ایجاد میکنیم و در این قسمت برش میگیم 2 دانه قوس بزرگ و برش میگیم راوت و با راوتی که ما میخوایم بریم او به نام پیزاز است و برای خود نوشته امی بتن اینجا برش میگیم برگشت با لیست پیزاها. نال ریفرش میگیم برمیگردیم و ریفرش. خب میبینی که برای ما مشکل میته و مشکل هم چی است که راوت پیزازه نمیشناسه. این حال اگر بریم با کد خود و در این قسمت میریم با web.php و اگر دیده شود دوستا ما اینجا راوت داریم مگم در قسمت براوزر این راوت نمیشناسه و او هم بخاطر از این که ما باید برای از این راوت یک نام هم بتیم. او را چی رقم میکنیم؟ برش داخل میگیم ایرو نیم ایرو و نیم برش میگیم و نیمش هم چی ماندیم؟ پیزاس. اینو میبینی که این نام با نامی که در بلید استفاده شده باید یکسان باشه. این حال میریم با براوزر ریفرش میگیم. اینو میبینی که حال لینک ما ایجاد شد و اگر بالایش کلیک شوه اینو میبینی که با لیست پیزاها ما را راجع میسازه. خب دوستا این هم بود چطور بتونیم یک ریکارد مشخص از تیبل بگیریم و با صفحه نمایش را نشان بدیم. انشالله که تونسته باشین یک چیزی درک کنین و ویدیو را دیگه همینجا خاتمه میتیم و اگر ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته لایک یادتان نره و اگر دفعه اول است به چینل درسی ما مراجعه کردین پس سابسکرایب هم کنین تا اولین بیننده از ما باشین. دیگه تشکر از توجهتان. شما را به الله کریم و رحیم می سپارم. خدا نگهدار.